دوستا و خمای گل سلام. در امروزنا ویدیو ما میخوام 3 دلیل بدم که چرا اکثریت مردم را فالو نکن اگر شما میخواین رشد کنین و میتر دینوان قومم اکثری مردمای دنیا را فالو نکنی اگر واقعا ما میخوای کسته رشد کنی چرا که در نظر از ما آزره در زوال است. خب پیش از اینکه ما دلایل از خود ما بگم، چرا که بسیار کلان حصه قوما که است مذهبی هم است. امزو خاطر ما پیش از اینکه دلایل پیش کنم ما میخوام یک آیت قرآن را بگم که منیزو آیت قرآن سی برای مذهبی دوست هستن که زیادتر قبول دارن. منیزو که است پروردگار حضرت محمد را میگه که تو کو اکثر مردم را تو فالو نکنی، حتی اگر تو از نقطه مذهبی هم تو کنی امی مشوره دادم باشه و ما که است توتالی نقطه لاجیکل ولارتو منم 3 دلیل که ما میدم. پس ما موری اول که است طرف آیت قرآن ما که است از رویش میخوانم چرا که ما نمیخوایم که یگو چیز مطلب اوشی کم اضافه یا کم شونه تاکه بس باعث دل آزاری دوستانش نه. خب سوره است سوره انعام، آیت است آیت نمبر 116. منیزو که است پروردگار مگه و این توته مطلب اتی مطلب همزو اطاعت والا که است مگه اگر تو اطاعت کنی پروردگار که است حضرت محمد مگه و این توته و اگر تو از اطاعت کنی اکثر من فی الارض اکثریت مردمایی که دبلی زمین میشنه مگه و این توته اکثر من فی الارض مگه اگر تو اکثری مردمایی که دبلی زمین میشنه اگر تو را پیروی از اونها کنی یذلوکا مطلب اونا تو رو که است از راه برو بدرمنه طرفی ذلت مبرد ذلتی زی والا نه مطلب طرفی تاریکی که است تو رو مبرد یذلوکا مطلب تو رو از راه و تو گمراه منه ان سبیل الله که است از راه خدا. این یتبعون چرا که اونا صرف تابعیت منه از چیز که است الی زن صرف اونا که است چرا که اکثر مردم ها که است از ازمشنز خو زن در عربی زن میگه قد زوی ولا زن اونا که است از ازمشن خو و این هم الی یخرسون که است و اونا که است سوای که گیس نه دیگه نال مطلب ما ساده گپ که است پروردگار حضرت محمد را میگه تو کو اگر تو از اکثری مردمایی که دبلی زمین میشنه اگر تو از اونا اطاعت کدی اونا که است تو را از راه خدا برو بدرمونه چرا که اکثری مردما که هر چقدر که مطلب گپ میزنن یا مطلب قرار که اونا که است در بنیادی ازمشنز است و در بنیادی گیز است یعنی اونا که است اندازتن اکثر مردما که است کار نه. خب بزمزو خاطر یعنی د دیگه زبان که است پروردگار حضرت محمد میگه تو پیروکاری زن را گمان را گیس را که است زول نکو بلکه تو عقل خو استعمال کن بلکه تو دیتا کنو سالید فیکتس را فالو کنو تو که است عقل فالو کو. بزمزو خاطر این 3 دلیل که ما میدم این که است قدمزی تعلق داره. خب شما خبر هستن که یک زمان منی فارسی که است یک محاوره که است یا یک مثل ضرب المثل بسیار زیاد مشهور بود. ما گفت دانستن توانستن است. دانستن یعنی مطلب اگر تو انفرمیشن داشتی اگر تو معلومات داشتی بس تو میتونی یگو کار کنی یعنی تو قابلیت زیرم داری که تو یگو کار کنی. دانستن توانستن است. خالی شما سوچ کن دمزی دور که ما استه در دست هر انسان سیل فون است نه و منیز سیل فون خالی گوگل نی که تو هر انفرمیشن که تو بخوای تو پیدا میتونی در صورتی ویدیو هم پیدا میتونی آڈیو هم پیدا میتونی فوتو هم پیدا میتونی در صورتی تکست هم که تو پیدا میتونی یعنی در هر صورت که تو بخوای پیدا میتونی در هر زبان که تو بخوای تو پیدا میتونی. علاوه ازو تو در artificial intelligence یا در هوش مصنوعی هم تو دست داری در منیم زی سیل فونی که تو در دست دسته دیگه تو در تروی زو هم که است تو میتونی اگر تو خود تو پیدا نمیتونی تو رو بگیو که است برای تو پیدا نه او که است برای راه کوشا پیدا نه برای گرگو سوال داره سوالای تو برای تو جواب میده و حتی امی سیل فون تو کانکت خدا ما تو کانتکت نمبر مردم داره تو مردمای بهترین استادا که است دبلی یوتیوب است دبلی فیسبوک است از خودون پیج داره تو میتونی اکسس کنی او استادای که در کلانترین یونیورسیتی پڑھاو نه یا دمنی فیلد خود خو پروفشنال است هر کدام شخص خودون خو پیج دارن فیسبوک دارن بله سوشل میدیا هستن شما میتونین کانتکت کن
دایرکتلی یا ایندایرکتلی مطلب شما یه سوال خو مطرح کن و محترم اگر شما سوال خو مطرح کن بغیر از اینکه گو پروفشنال کنین او تر وبسایت هست اگر شما سوال خو مطرح کن جواب سوالش میلام شد. پس در زی دور دانستن عام است، یعنی تمام انسان ها که است اکسیس دارن، تمام انسان ها که است دسترسی در معلومات دسترس داره، هر رنگ معلومات بخواید، معلومات عامه تا معلومات بسیار مخصوص یا تخصصی یا پروفشنال. دیگه در زی دور دانستن مسئله نیست، لیکن شما میگن که اکثر مردم ها با وجود از که در دانستنی ها دسترس دارن، اکسس دارن، لیکن اونا توانایی ندارن. توانایی چیزه؟ پس دانستن برای توانستن کافی نیست. برای اینکه که تو بتونی برای توانستن تو باید کسی رو چیکار کنی، تو باید اپلای کنی، تو باید چیکار کنی، تو باید عملی کنی. مطلب پس او آدمایی که عملی پسند است در این دور، عملی پسند است، اونا که است چیز است، اونا هی میتونن از دانستن در توانستن برسن. پس برای دانستن تو در توانستن رسیدن تو کسی باید عملی پسند باشی، تو باید معلومات پیدا کردی، چیزا طریقه کار پیدا کردی، تو باید بر پرکتیس کنی تا که تو کسی بفهمی که یار ما چقدر زیر میتونم، چقدر قابل عمل نیست. اگر تو پساو شدی، بس ما گفتم که اگر تو پساو شدی تا نیست که یار تو یار ما دنیش پساو شدم بس ما رایم روح شد. نه، تو کسی ای آی است یا هوش مصنوعی است، تو زو پرسان تو مور بلی یوتیوب ویدیو تو اون خو دیگه مردم هم زیاده کرده. اگر دیدی ویدیو منی چیزام که است تو نیست، تو بلی وبسایت رفته سوال پرسان میتونی، لازمی نیست موچم باید، لیکن من یک روز دو روز یک ماه دو ماه مردم جواب میده، میتونم مردم یک گروه مردم دیگه هم سوال که است برای تو چیز داشته باشه. پس ایتر جواب ما رای تو بند میشه، رای تو واز میشه. خب پس دزی دور عملی پسند، لیکن اکثر مردم ها اونا معلومات را هولد منه. در انگلیسی یک لفظ مود داره هولدر که است. بعض مردم هستن که یگو چیز را جمع منه، بعض مردم هر چیز که دیگه شما جمع منه اونا که است مطلب هولدر میگه، دیگه یک نفسیاتی مسئله است. بس بعض مردم ها که است انفارمیشن رو هولد منه، معلومات را خالی جمع منه، لیکن از اون معلومات اونا که است استفاده نمونه، عملی پسند نیست. پس همزی خاطر در جایزی که مطلب تو صرف معلومات هولد کنی، یعنی معلومات خالی تو جمع کنی خالی ذخیره کنی، در جایزی که استم یار معلومات که ما تمور کوشش کنو بلیش عمل کنی، عمل پسند باشه. خب یار کدام معلومات را ما بلیش عمل میتونم، قز معلومات پیش چی مزمات کدام زنار که است ما عمل میتونم، کدام زنار که است برای فایده از ماست. دیگه یک مشوره شد. دومنه مشوره که است، مشوره ای است که هر کدام از مو که است از منی تجربه ها تیر میشه. خب اکثر مردم ها که تجربه از منی تجربه تیر میشه، اونا که است تجربه خور منی دو دسته تقسیم منه، در تجربه های خوش و در تجربه بد. دیگه نالم زو خاطر او که در تجربه خوش کی او تجربهش که نار لذت داشتن یا برایش خوش تیر شدن، اونا که است در عنوان میموریا یا در عنوان یادای خوش که است و که است نگانن برای قیامت و دوستای نقلن. خب دیگه که است یا که در چیزا تجربه های بد که روی میشن، در زو صورت که است اونا او تجربه بد را که است در چیز تبدیل منن، یا که مطلب سوخته میشن، یا که مثلا قهر هستن، یا که غصه دارن، یا که مطلب عقده‌ای میشن، یا که مطلب او تجربه ها که است اونا را دیپرس منه، یا که اونا که است مایوس میشن، ناامید میشن. تو مطلب تجربه که مطلب زندگی مایه، یا که تو برای غرد گفتو، برای ساتری یا برای آرام کدوی خود تیرنی، یا که مثلا که است تو در عنوان قهر غصه منی که بلی دیگه تیر کنی، یا که خود خور بخوری، یا که مطلب اگر دیپرس شنی، یا که بز مایوس شنی، مطلب در صورت جذبه که است. این اکثر مردم همونه، لیکن یک ریزه حصه مردم ها که است که اونا عملی پسند هستن، اونا تجربه از خود هر چیز نه یارم میگم، ما تجربه که ما داشتم از مزید تجربه را ما چطور میتونم میر کست ما منی علم تبدیل کنم، یعنی تجربه از خود هر کست منی علم تر، یعنی هر تجربه که اونا دارن اور کست اونا در عنوان یک دیتا کست میگرنه، در عنوان یک انفرمیشن میگرنه، و زو دیتا را کست اونا ارگنایز نه لکاینه بس از دیلی اونم زو دیتا را کست اونا انالایز نمگو خو چیز کار میده چیز کار نمیده. در جایزی که مطلب او چیزایی که
کاردت د جایزی که اونها رو بشنه بگه یار ما برای غرض استفاده کنم میگه خو اینی چیزا که است کار میده اینا کار همه چیزا اینا ما یک دستبندی ما اینا برای مزید کار کنم ما مزید استفاده کنم برای کتاب لیکای کنم آرتیکل لیکای کنم گفتگو کنم تاکه دیگه هم کسی استفاده فایده بال کنه نه باز اون یک صورت علم است باز اون چیزایی که کار نکرد میگه خو چی چیزایی کار نکرد چرا کار نکرد تجزیه کنه تحلیل کنه و تجزیه و تحلیل از اون که است در صورت علم است یعنی مطلب چایی که خوب تجربه یا بد تجربه در هر دو صورت دیگه شاید شما خیال این که یار مثلا این چیزی که باید در علم تبدیل میشه او کس باید او تجربه ها باشه که اونا کس منی لابراتوار شونه یا منی لابراتوری شونه یا در منی آزمایشگاه باید باشه یا او تجربه ها کس بسیار عالیمانه باشه دیگه نه او تر نیست حال شما خودشون دمزی دور از ما شاهد چی هستن گواش هستن که یه چیزی که تو میخری امو هم کسته مو دیتا درو سیف میشه نه امو دیتا هم کسته اونا در صورتی مورد صورتی بیگ دیتا کست امو معلوماتی که تو دمنی چیزا کسته حتی که تو نمیخری حتی که تو هر چیزی که تو خوش داره تو کلیک منی امو هم کسته در صورتی معلومات جمعش امی معلومات سودا میشه خودش مخبرم می معلومات شما در کمپانی سودا میشه تو چیز میخری تو چیز کسته لایک کرده و حتی امو چیزایی که تو توخ کرده صرف توخ منی مطلب تو خوش تو هم چیز تو نه بس تو باز نشوم ده باز تو توخ کدیم که خو اینی آدم کست دلچسبی است یعنی ده امناخ ایلنی چیزانی نه مثلا ما ده بازار رفتم و گو چیز میخرم چیز خریدم لیکن یعنی می معلومات کست بسیار کارآمد نیست بله چیز تو خنده کدی بله چیز تو دل پرتاو کدی مثال میدم کست بس یعنی اون متر کست این دمانی ذاتی زندگی خم کست او آدما تو من خو یار ما کست مثلا ما کست خرج کردم خو مطلب اکثر پیسې زما خرج زما د کجا مور مطلب یک آمدنی که ما دارم اکثر پیسې زما کست کجا مور تو اگر برای خود یک چارت جور منی که یار مثلا کست 50% پیسې زما کست خرچ زما بلینزی چیز است مثلا 20% بلینزی رفته 15 بلینزی رفته 10 رفته 5 بلیزو رفته تک پرسنتیج که میدیم که خو کدام از نه ضروری است کدام از نه ضروری نیست کدام از نه برای صحت خوب است کدام از نه ماحول خانم بهتر منه تو مطلب تو یک دیتای بیسیکی که تو از خود که تو داری تو کسی در بنیاد از تو میتونی فایننسیز خور کسته چیزا کنی دیگه او برای یک کارآمد علم میشه ثبات و اموریات داده میتونی اگر تو مثلا یک کامیاب اینوستر برو بدر شدی یا تنیستی خوب کامیاب چیزا بدر شدی تو امور برفته تیچ میتونی تو امور رفته دیگر پڑاو میتونی خو یار تو خیلی فایننس از مسته ما تو اینی در مطلب این در کدوم این در خرچه کم کدوم یا این در قرض داری ادا کدوم یا این در سیوینگ کدوم یا ما مثلا کسی این در کاروبار کدوم مطلب ما خالی دینوان یک مثال میدم حتی که تو یک دیگی که تو در پوره هفته پختامونی تو منیم خو یار ما دیگ از ما اینی بود ما اینی چیزا پخته کرد یک است بله وزن از ما یا بله صحت از ما چیز نقصان شد یا چیز فایده شد یعنی چیز ما درو مثبت میگن چیز نقصان میگن تو مورم ریکارد میلی نوتش میلی از دل امزوم کست تو چیزی که برای تو کار میده چیزی که برای تو کار نمیده تو از دل از یک تجربه برو بدرنی یک علم بدرنی می تجربه خورد تو کنورت منی علم آل دیگه شما خود چه اندازه دین اما ازره دینوان قوم از ملی چه قدر واقعیاتی موتیر شده نه چه قدر واقعیاتی کست قد از مو شده بودن شده رفته رایین چرا که ازره آبادی شده دنیا پیلا در هر جای انواع و اقسام تجربات ازره داره لیکن شما میگن آیا در بریم زو کتابا لکایشته باشه ما نمو چندن کتاب لکایشته دیگه لیکن او خب بسیار ریر است خب باید یک قدر کلو تجربات که شدن امی تجربه ها چطور دیتایش جمع شدن نه انالایز شدن نه تحلیل تجزیه شدن نه کتاب جور شدن پس این تجربات که این جنریشنی که پیرشنه از بین بوره قدم زونا کستم تجربهشم گم میشه او در علم تبدیلیت نمیشه بس مو مجبوری برد منابع غربی توخ کنی د منابع ایرانی منابع عربی بس توخ کن دواره تاریخ خبرش خو پیشنه جنریشن از مو چی کارا کرده چرا از خاطر از که مو دیتا جمع نمونی مو تجزیه تحلیل نمونی دواره خو ما میگم که هیچ دیتا دمنی زندگی است تو هیچ دیتا بیکار نیست لیکن هر دیتا که هر چی رنگ است اگر تو جمع منی عدد جمع کدوی معلومات داره صبح تو عدد تجزیه و تحلیل داره یقین کو از دیل زوی علومی برو بدرمشه که نه صرف در درد ازرا مخور صبح دیگه قوم ما میگه هر نه چیز یاد کرد شاید از دیل زوی تو یگو کرامت چیز کرد که دیگه با منابع استور کسته صبح تو کنه پس اکثر مردم ما کسته تجربه های خود صرف ده حدی
ایموشن من ایموشن تبدیل بس ختم. ایموشن خوب، ایموشن بد. پس باید طرفدار اکثر مردمانش دیتای خود را سیف کن و دیتای خود را تجزیه تحلیل کنین. این مطلب یک خوب عادتی چیز است. و سیمنه چیز که ما میخوایم بگم او است که شما مشکل نه، مثلا ما همیشه که ما تو منی مو مردمی چینایی که ما در اون طرف شتو منی میگیارمی مردم هر کراتیش تو منی کونگ فویش تو منی چیزش تو منی میگیارمی مردم چقدر سخت کوش است، نه چقدر مهنتی مردم است، چقدر مطلب زحمتی، چقدر مردم که است دیسپلین است. پس مو از اون نتیجه گیری از مو چیز است، اکثر مردمان نتیجه گیریش است که یار تو باید کس بسیار قوت ارادی مضبوط داشته باشی، تو باید کس همیشه قوت ارادی آهنین داشته باشی. مسئله ای است که انسان جسم انسانی تر جور شده که تو مطلب یک دفعه انرژی که میگیره، انرژی یک تو بال که داره تو که انرژی استفاده نسته و انرژی تام اور لیولش تام. بس تو باید مندگی راست کنی، آرام کنی، رست کنی، دوباره انرژی بگیری، قوت بگیری، دوباره کسته تو قد انرژی بلند. هر دفعه تو انرژی بلند میگیری و است مثلا موقعی که تو ضعیف میشی، کمزور میشی، یا منده میشی، یا خسته میشی، ارادت هم ضعیف میشه دیگه. چرا که هر چقدر تو اراده داشته باشی که جسم تو تواناییش که نداشته باشه بس نمیتونی. پس صبح تو منده میشی دیگه، صبح منده میشی، یا یک دفعه تو ناکام شدی، دو دفعه ناکام شدی، سه دفعه ناکام شدی، چهار دفعه ناکام شدی، تو مایوس میشی، میگه ما شاید نتونم. پس اکثری مردم از پشت اراده میکشته، اراده قوی و دم را یک دو ناکامی، سه ناکامی، یا یک مندگی، دو مندگی، سه مندگی، یا یک بدمزگی، دو بدمزگی، سه بدمزگی، بزونا کس مندم شه گیو اپ منه اعلامونه. اما قوت ارادی مضبوط چی دیگه قوت ارادی مضبوط نمونه، یعنی بسیار قد جذبه قد قوت ارادی مضبوط شروع من یک هفته دو هفته، یک ماه دو ماه، من یک سال دو سال، من یک چند دیر پفت کده و هواش خالی میشه یلنه مر. پس قوت خالی بلی قوت ارادی ریلای کدو در نظر از ما صحیح کار نیست. برای جایی که تو جای قوت ارادی چیزی کنی تو اگر ماحول خور جور کنی، ماحول خور یعنی مثلا تو یک چیزی که خوب است اگر تو رو در عادت جور کنی، در روتین جور کنی، هر روز فیکس تایم، هر روز مثل که نماز رو مومنی نه شروع سخته. یعنی فکر تو عادت کردی بس تو میگی اگر ما نماز نخواندم میگم من نماز قضا شد، مطلب تو بد محسوس کنی. اکسرسایز هم میترسته، مطالعه عام میترسته، دیگه تو چیز بگم گو اسکیلی که تو یاد میگیری، گو کاری که تو میخوای کنی، هر چیز را که اگر تو برای زو روتین جور منی، برای زو چیزا جور نی، یعنی تو برای خود ماحول جوری بازو برای تو کست آسان تر میشه. نه مثلا اگر تو خواندوه تو اگر در لایبرری موری که دیگه مردم شته و ماحول است که تو باید گپ نزنی، شور نکنی، یا گو چیز نخری، بس تو مجبور سوشل میدیا چک نمونی، بس مجبوری گپ نزنی دیگه، مجبور وش تو طرف خوردو نمیشه، بس مجبور تو وش بیش بخانی دیگه. میگه ما خزدیر یک از فاصله مادام در لایبرری مادام در ماحول ما باید بیش بخوانم دیگه. تو ماحول که تو جور منی، یک انوایرمنت که تو جور منی او که است آسان تر است برای ازی که مثلا تو دگو یگو نتیجه که است، یگو چیز که است حاصل کنی، در جایزی که خالی قوت اراده باشه. و این خاص طور پر برای خاندانا که مثلا اینال مثلا تو میخوای اولادای چیز کنی، برای خاندان که تو یک روتینی که تو برای اولادای خود جور منی یا مثلا برای خانه خود جور منی، او برای آسان تر است که اونا صحت خور مینتین کنن، خوراک خور کنترل کنن، در جایزی که خالی بوگی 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 یا مثلا کسته یا اونا کسته وشوش روش طرف اکسرسایز شنه، یا زبان چی صافتر باشه، زبان چی اخلاقی تر باشه، مینرز چی خوب باشه، اخلاق شی، تربیت شی، اینا شی برای تو باید ماحول میخواد. و همیتر برای قوم هم نه مثلا تو باید کسی اینی چیزا رو بیشنی سوچ کنی که خو یار مثلا من این زی محله یا من این زی مردم مینرز تو چطور جورنی، برای زو که تو ماحول جورنی مینرز خود به خود مایده جایزی که خالی سرزنش کدو خالی تو ده سرزنش نموشه که مثلا تو خالی مردم رو بگی که مثلا توی تنکو چرا که برای تو باید ماحول کسته جورشنی. اگر دیدی که مردم رو صحت خراب میشه، اگر تو ماحولی صحتمند جور نکردی که مثلا مردم اولیزو واک کنه و دبل کنه و اکسرسایز کنه، ماحول نمیشه. اگر مردم اکسرسایز کرد مردم خنده کنه، میگی شو اف منه افر مثلا مردم رنینگ بره یا واکینگ بره مردم خنده کنه، تخمره کنه، بس بگه یاریش خاطویش، کتایش، ریزایش، پیرش، غریبش، سیته، نه هر نام دیگهش، لالهش، کویتگیش، فلانیش، دمگانیه. اگر تو مردم رو تمسخر و مسخره کردی، ماحول برای صحتمند چیزا نشته، باز مردم شور نمیخوره دیگه.
همین در ماحول طرف خوردو اگر مثلا ماحول هی امزول جور کنی که ماحول شواف باشه که خالی امزول باشه یار منی زی چند اقسام گوشت چرکی چیز منی پنجابی کلو رواج نه منی پاکستان خود خبر است که منی آسیا مگه باید کست چند رنگ گوشت باشه بازو شواف برای شواف کدوی تنی که مثلا خالی بگیار فرنسال تو یک گوشت گاو یا گوشت گوسفند یا گوشت خروی نه مگه هیچ کس بتر شده که فلانی البته تو انواع و اقسام هر چقدر که تو انواع و اقسام گوشت آوردی یا فول نو تایپای کیک بیاره نو تایپای کٹ کدوی فروت و دکور شی مثلا ما خالی یک نو تایپای شیرینی و معلوم نی دیگه مثلا یک ماحول که تو جور منی پیسه خود بله پیسه موره لیکن صحت مردم را خود تو کده میمانیا که تو موری علی دسترخو گوارش تونی از یک سر تامش که است ان هیلدی خوراکای نه نگر تو یک ماحول جور نکیاره او شروع مردم طرف هیلدی خوراکا که است باشه د میمانیا د نظرا دزی چیزا که است خو یک ماحول بازو چی کار میشه که رواج میشه مردم که است ان هیلدی خوراکا رو مگه ارمانه مخرم دش که اگر خوردم گیلتی فیل نیم برنج که است تو خنال پس اینی سه چیز ما گفتم نه دیگه زیاد تایم شم ضایع نمونم گپ خو منی زی میتونه مزید که است بوگی لیکن در نظر از ما از مثال که ما دادم کافی است و سامرایز که کنم تمامی جمله ها اگر ما بخوایم من یک جمله بند کنم است که از لحاظ قرآنی هم که است نگاه ازمم که است او قرار او چیزی که اکثر مردم مونه تب شما کوشش کن که از پشت فالو نکن از خاطر ازی که اکثر مردم ها زن استعمال اکثر مردم ها گمان استعمال اکثر مردم ها ازمشنز خور استعمال اکثر مردم ها ازیوم اکثر مردم ها گیست در جایزوش عقل خوره فکر خوره یا کم از کم مو آدمایی که عقل فکر خور استعمال نه قد تای کلیم زنا بشنن گوام زنا کسته گوش کنین دوستا اگر روز تیم گوش منین روز شما خوش اگر شاو تیم گوش منین شاو شما خوش جان تشکر